کلافه بودم گفتم یه سر بیام پیش تو. یه موقعی فکر میکنم کاش یه کسایی رو از اول نمیدیدیم، شاید اینطوری راحت تر زندگی میکردیم. انگار همون نمیشناختیم. امروز رفتم همه عکسایی که از قدیم لایک کرده بودم و لایک کردم. میشه فراموشش کرد؟ بچه گویی بخورم. یاد بگیر که عادت بکن. فقط همین؟ چای تو بخور. یه کاری بگو بکنم. هیچ کاریش هم چه کرد. فقط نگاش کنم. میتونی چشماتو ببندی. بعد اینکه باز میکنی دیگه هیچی وجود نداره. به رسم ادای دین به بدرقه تو آمدم. دین از جهت هزار باری که مرا بدرقه کردی به آستانه خودت. تو با چهره ای زیبا، اندامی حریر، صدای گرم و چشمهای پر از برق، معنای مرگ بودی. شنیده بودیم که هیچ کس در زمان مرگ برای اولین بار نمی میرد، بلکه چندین بار پیش از آن مرده است. شبیه من که مدت هاست فقط نفس می کشم و مرگ صرفاً حادثه ایست که تمام شدن کسی را به صورت رسمی اعلام می کند. دروازه‌ای به نور یا آتش و سپس آسمان. تنها فصل مشترک تمام آدم‌ها در هر کجای زمین که باشند. امشب در آسمان هستم و به اتفاق تو میهمان منی. نگاه تو که در نقطه ای که نمیدانم به بالا نگاه میکنی، دل گرفته و تنها و نمیدانی که در ارتفاع چند هزار دلتنگی به تو نگاه میکنم. اینجا برای همیشه من است، با همین حسرت در ارتفاع. اما حالا ضیافت به پاست و آسمان مقابل آخرین پیامبر زمان که تو باشی معجزه به رخ می کشد. همین که بعد از امتداد نوسان قلبی که نمی زند، نگاه تو را به چشمهای من در آسمان چندم کشانده است. پیامبر نه، کتاب نه، اینها نمایندگانند و تو اصل مطلب خدا بودنی. خدایی که آیه به آیه هجاهای تنهایی را نازل می کنی که سرنوشت دلتنگ ترین انسان این سیاره را رقم بزنی و نه خبری از وعده های گل یا آتش است و نه موعود قهرمانی و نه روزی که انتظار آن را به امید تماشای معشوقی گذران کنم. نفس، حالا اشکهای خود را سرازیر کن. نفس، کف دستها را روی صورت قرار بده و بیتاب باش. بخواب بر هر فرش که بود. مهم نگاه به بالاست که عرش باشد و امید پوچی که کسی در پس آن به چشمهای سرخ تو نگاه میکند. اینها آیات کتاب مقدس من، عشق تو بود که آنقدر پناهگاه شد که در خیابان راه میروم و زمزمه قطعی ناپذیر من است که بخوان به نام خداوند دورت که معشوقه دور توست، تا شاید در عالمی توانستی به باد بپیوندی و او را در آغوش بگیری تا باز از سرمای تو فرار کند. شکسته فرغانا چون نانا
همه گوین فلانی نال کم کن نال کم کن تایی در خیالم چون ننالم چون ننالم چون ننالم نصیحت بیکرم سودش نمیبود به بادش میدم نش میبره باد نش میبره باد براتش مینم